درو وا کن عزیزم، درو وا کن عزیزم، ما اومدیم عید دیدنیم. درو وا نمی کنیم چون نداریم بخریم، آجیل 900 تومنی. فاطیما چرا این خونه تو عوض نکردی؟ چون ربطی نداره به شما سوال بعدی. چرا اینقدر چاق شدی؟ چرا اضافه کردی؟ اینم به شما ربط نداره کلافه کردی. راستی درآمدت چطوره؟ خوبه وضع پولی؟ اینم به شما ربط نداره مگه تو فضولی؟ تو که در خونمونو با کردن، شیرنی و میوه رو تو دل جا کردن. یه عالم تیکه باره ما کردن، بچه هاشون ولوله برپا کردن. ساعت 10 اینا هنوز تو خونن، خدا کنه برای شام نمونن. مهمونای عیدی بلای جونن، پسته نخور داداش اینا گرونن. درو وا کن عزیزم، درو وا کن عزیزم، باز کلی فامیل اومده، واسه حرف مفتنی و خوردن آجیل اومده. درو وا کن ببینم اینا از جونم چی میخوان. تراول بذار کنار، بچه هاشون عیدی میخوان.